نامه عالمگیر به یکی از فرزندانش که دعای مرگی پدر میکرد. ندانی که یزدانی دیری نبود، ندانی که یزدانی دیری نبود. بس دید و سنجید و بست و کشود. زیما سینه چاکانی این تیر خاک، زیما سینه چاکانی این تیر خاک. شنیده است صد ناله دردناک، شنیده است صد ناله دردناک. بس همچو شبیر در خون نشست، نه یک ناله از سینه او گسست. بس همچو شبیر در خون نشست، نه یک ناله از سینه او گسست، نه یک ناله از سینه او گسست. تپید نه از دردی ایوب آه کشید. نه از گریه پیری کنعان تپید، نه از دردی ایوب آه کشید. مپندار آن کهنه نخچیرگیر، به دام دعایی تو گردد اسیر. مپندار آن کهنه نخچیرگیر، به دام دعایی تو گردد اسیر. به دام دعایی تو گردد اسیر، به دام دعایی تو گردد اسیر.